زرمال صاحب تشکر از اینکه دعوت ما را پذیرفتین و همچنان شما را ما زحمت دادیم و اسپانسر برنامه ما هم شدین. تشکر از این بسیار زیاد. و حالا میریم دیگه، دوستا را انتظار نمیمانیم، شروع میکنیم از زندگی شخصی شما. یک مشنویم از کجا هستین، ما بفهمیم که آدمای موفق در کجا پیدا میشن. سلامت باشین. خواهش از لطف و محبت شماست دیدار صاحب. اولتر از همه سلام و احترامات تقدیم میکنم خدمت دوستا و عزیزا و بزرگایی که در محفل امروزی ما و شما در برنامه امروزی تشریف دارن. جناب اندیش صاحب، رسولی صاحب، بزرگوارای دیگه که اینجا حضور دارن، مرشدی صاحب، بهمن صاحب، حق نظر صاحب، و تشکر ویژه میکنم جناب دیدار صاحب از شما و از همکارای عزیزتان و افتخار میکنم برای اینکه شما ابتکار ایجاد همین پلتفرم در افغانستان داشتین و دارین و از دوستا خواهش میکنم که بر دیدار صاحب و همکاراشون یک کف بزنن به خاطر ابتکار خودشون. بسم الله الرحمن الرحیم. با نام خدا. من صحبت خود با یکی از آیاتی از کلام الله مجید آغاز میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. خدای بخشنده که انسان خلق کرد، قرآن خلق کرد، قرآن بر ما فرستاد، انسان خلق کرد و برش قوه بیان، توانمندی بیان آموخت. و این واقعا جا داره که ما در قدم اول از خدایی که ما شما را خلق کرده باید شکرگزار باشیم و درود میفرستیم به حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم و درود میفرستیم به روح و به روح شهدای افغانستان و آرزوی خوشبختی و سعادت و پیشرفت و ترقی و تعالی افغانستان آرزو میکنیم که در وجود جوانای عزیزی که امروز در این محفل و در این برنامه حضور دارن، هر کدام از اینا سرمایه‌های بزرگ افغانستان هستند. و شروع میکنیم با چند بحثی که در برنامه قرار است روی صحبت بکنم، از اینکه از کجا آغاز کردیم، به کجا رسیدیم و هنوز هم در کدام قسمت راه هستیم و چی گپ‌های دیگه و چی برنامه‌های دیگه در پیشروی داریم. کارهای بسیار کلانتر و کارهای بسیار بزرگتر و چالش‌های بسیار عمده هم هنوز سر راه هست که باید ازش بگذریم و همش به خاطر ترقی و تعالی افغانستان است و هیچ جای خوشبختی از برای همه شما. I mean that everything could be started with a vision. Nothing is possible to be started without a vision. In order to do anything in life, in order to do anything in the business, in the professional life, in the personal life, you should have to have a vision. And it's not possible to do something without a vision. Everybody has a vision, but it depends on which type of vision, how big is the vision. Is the vision is going to be constant for a long-term basis, or it's going to be changing, or it's going to be getting smaller, it's going to be getting bigger, or it's going to be diversified from one vision to another vision. So this is the main things which is always existing, and nobody can ignore it. There's no without vision, something could be started. اما گپ اول ما بود که هر چیز با یک دیدگاه آغاز میشه و ما هر چقدر که دیدگاه بزرگتر داشته باشیم با همون اندازه موفق‌تر میباشیم. و این موضوع با اساس تجارب و تحلیل‌ها و سروی‌ها و بررسی‌هایی که روی افراد صورت گرفته کاملا در این دنیای امروز به اثبات رسیده که هر چیز با یک دیدگاه آغاز میشه و به اندازه‌ای که دیدگاه ما بزرگ باشه، هر گام کوچکی را که ما میبرداریم گامی است ناخودآگاه به خاطر رسیدن به اون دیدگاه بزرگ ما. دیدگاه بزرگ ما وقت بیشتر میگیره، اما گام‌های کوچک ما را به اون دیدگاه بزرگی که در ذهن خود می داشته باشیم ما را راهنمایی میکنه، میرسانه. گاگای خود ما هم درکش نمیکنیم که آیا این گام کوچک ما گامی است به خاطر رسیدن به اون دیدگاه بزرگ یا خیر، اما واقعیت امیت. Risk cannot be ignored. Risk is always existing in any stage of life, in any stage of professional life, in any stage of personal life, and the biggest risk in the people's life is making decision. This is the biggest risk because this has been proved that everybody who's making decisions on a daily basis, no matter how successful he is, 50% of the decision is wrong. So the most successful people in the world became successful with 50% right decisions. ما با این سوال آغاز میکنم که من چگونه آغاز کردم. یک گذر می داشته باشم بالای دوره چایلدهود یا دوره طفولیت. در سال 1982 در ماه فوریه به کابل تولد شدم در یک فامیل متوسط. پدر و پدرکلان ما تجارت و بزنس داشتن،
اما من نداشتم. وقتی که من تصمیم گرفتم باید کاری بکنم، فعالیتی باید داشته باشم و بزنسی باید داشته باشیم، نه من میلیونر بودم، نه تجارتی داشتم، نه تجربه داشتم و تصمیم من بود که ما با پای خود باید استاد شم. ما با پای خود باید استاد شم و با گذشته اتکا نکنم، با بک‌گراند باید اتکا نکنم. در عین زمان از فامیل، از خانواده، از پدر، از مادر، از خانم، از برادر، از همگی که در زندگی ما نقش داشتن، از دوستا و رفیقای بسیار عزیزی که تعدادش امروز در محفل ما حضور دارن نقش داشتن، از اونها همزمان سپاسگزار بودیم، سپاسگزار هستم. اولین چیزی که در ذهن ما به اصطلاح عام پیچکاری شد و یا انجکت شد تعلیم بوده که پدر و مادر مکرراً در طفولیت برای ما اینو میگفتن که تو باید درس بخونی و اگرچه که در پروسه درس خواندن ما بسیار فرصت‌های کلان و بزرگتر پول پیدا کردن از دست دادم. It means getting education I did a big trade-off of losing huge opportunities of making money, but I've never been regretted and I'm really proud of education. و هیچگاه پشیمان نشدم که بعداً قصهش در مراحل بعدی که میریم ما میخوایم خدمت دوستای را بکنم که در کدام مرحله زندگی چه فرصت‌های وجود داشته که ما به خاطر به دست آوردن تعلیم از دست دادم اما پشیمانی نداره. به خاطر از اینکه آموزش و تعلیم اگرچه که بسیار رابطه محدود با میزان موفقیت انسان ها داره، با میزان پیشرفت انسان ها داره، با میزانی که بخصوص برای متشبثینه که تجارت و بزنس شروع میکنن و یا میخواین پول پیدا بکنن با این بسیار ارتباط کمی داره و در دنیا بیلیونرهای امروز وجود دارن که یا در دوره پانتون باقب رفتن یا مکتب تا صنف چند خواندن و پیش نرفتن و یا هم یک تعدادشان دوره مکتب تمام کردن و با پانتون و با دوره تحصیلات عالی اصلا مراجعه نکردن. اما موجودیت تعلیم و دانش هم اساسی و حتمی است و او به عنوان یک asset داخلی که به عنوان یک الماس برجسته همیشه می‌درخشه برای جوان‌ها، برای هر فرد بسیار حتمی و ضروری است. Which means that education, every stage of life, there's a trade-off. You have to, in order to get something, you have to lose something. It's not possible to get all and everything at the same time. But whenever people are doing the trade-off to get education, they will never be regretted. Because this could be considered as an inner asset, as a main inner asset of the human being, which is always being shining as a big diamond solitaire. مرحله طفولیت ما البته تماما متمرکز بالای تعلیم و تربیه و بالای درس بودیم. مرحله جوانی و نوجوانی ما زندگی مسلکی ما با زندگی کاری ما تقریبا یک مکساب شد. یعنی همزمان ما مصروف تعلیم بودیم، همزمان کار میکردیم، همزمان وظیفه داشتیم و یعنی در سه جهت کار کردیم که و تفترین و یا مشکلترین دوره زندگی ما سال 2006 تا سال 2008 بوده. زمانی که ما مکتب تمام کردم در صنف 12 بودم که به عنوان آموزگار زبان انگلیسی در یکی از کورس های شخصی به نام مایوان انگلیش لنگویج سنتر که در کوچه مرغا بود ما تدریس شروع کردم و این تدریس یک ویژن طفولیت ما بود. درس دادن و بر روی صنف استاد شدن و تدریس کردن دیدگاهی بود که ما در زمان طفولیت زمانی که درس می‌خواندم با همین دیدگاه به پیش می‌رفتم و به همین دلیل بود که ما از سن 10 سالگی که دقیقاً صنف سوم یا چهارم مکتب بودم و آموزش انگلیسی را شروع کردم و با صنفی که ما می‌رفتم با کورس افغان خردترین صنف ما بودم و تماما دوستا و رفیقای ما همشون بزرگسالا بودند که افتخار دوستی بعضشون تا امروز هم دارم و یک دوره بسیار خوب و یک دوره بسیار باید ماندنی بوده. و اما متاسفانه چالش اساسی ما در اون مرحله ای بود که ما 3 بار ناکام ماندم. سلسله کورس های آموزشی انگلیسی را تا ادوانس دوم که بود 3 بار ما تکمیل کردم، موفق نشدم که استاد شم و دلیلش این بود که من سنم پایین بود و اگر ما به سر صنف میرفتم کسی درس ما را گوش نمیکرد. بالاخره در دوره آخری که من صنف 12 مکتب بودم و در کورس مایوان چالنجر استاد نجیب نظیف که رئیس ارتباط خارجی وزارت تحصیلات عالی بود، خداوند روی از اونا را شاد داشته باشه، فوت کردن. استاد نجیب بر من فرصت از این داد که ما هم دیدگاه طفولیتی را که باید تدریس میکردم و استاد میبودم با اون دیدگاه رسیدم.
بعد از او در سال 2001 که سال آخر مکتب ما بود، تحولات سیاسی عمده در افغانستان ایجاد شد و ما دوره مکتب تمام کردم. امتحان کانکور سپری کردم. چند فاکولتی را که انتخاب کرده بودم، انتخاب اول ما ژورنالیسم بود. ما باید ژورنالیست شوم و ژورنالیسم بخوانم، اما بخاطر از اینکه ریسک نگیرم انتخاب دوم ما انجینری بود، انجینری کابل بود، و انتخاب سوم ما هم انجینری پلی‌تکنیک کابل بود که متاسفانه و یا خوشبختانه در اون زمان شاید متاسفانه و بعد از وقتی که ما تکمیل کردم خوشبختانه ما در پلی‌تکنیک کابل کامیاب شدم و مدت 5 سال پانتون پلی‌تکنیک کابل با همه چالش‌ها و مشکلات و بیخوابی‌ها و تکالیف و همه جنجالش به خیر موفقانه سپری کردیم. در سال 2001 زمانی که رژیم تغییر کرد، اواخر 2001 بود، اوایل 2002 بود، من یک فرصت شناسایی کردم و از او فرصت خواستم که استفاده بکنم و او فرصتی بود که از همه طرف خارجی ها، ژورنالیست های خارجی به کابل سرازیر شدن و به دنبال کسایی میگشتن که چند کلمه انگلیسی صحبت کرده بتانه و برای از اینا معاش پرداخت بکنن و ازشان همکاری بخواین. ما اولین وظیفه و اولین کاری را که آغاز کردم که البته شکل رسمی نبود، شکل غیر رسمی به شکل بالمقطع با یک خانم از دفتر BBC بود به نام کیت، امرای از آغاز کردم و بر ما در ختم روز $300 پرداخت کرد که $300 در اون زمان بسیار پول گزاف بود. بخاطر از اینکه ما یک ماه متواتر در کورس مایوان چالنجر درس میدادم، آخرش یعنی معادل $100 به من نمیشد و در یک روز یک خانم برای ما $300 پرداخت کرد و این یک شاکی بود که به ذهن ما آمد و مرا علاقمند ساخت با پول و یک شاک داد که خب پولم میشه که آدم راحت‌تر پیدا بکنه، راههای دیگه هم وجود داره. بعد از او در سال 2002 همزمانی که ما این البته مقطعی بود، یک چند مدت بود، یک مقدار پول پیدا کردیم و رفت و ژورنالیست ها اینام کول داون شدن. در سال 2002 I got another opportunity when I was teaching English at my one Challenger English Language Center. There was a lecturer, his name was Mr. Khalid. He approached me one day and said that, Ustaz Zabih, there's a big opportunity if you want to work. I asked him, what is that? He said that I have joined the coalition forces in Afghanistan and I'm getting paid $3,000 per month. And they're looking for more people to help them in interpretation and translation if you're willing to join. I said, yes, why not? $3,000 is a lot of money. So I decided to go and join that one. And I went with Mr. Khalid for interview process with one of the major generals. His name was Williams, which he did interview me in the camp Kabul compound, which was a very old building over there. And in half an hour interview, he told me that you're selected, $3,000 you get paid, and your job is started from today. Are you ready to start? I said, yes, why not? I'm ready to start. So the same day I started my job, my first contract, and the next day I received my contract to sign that one. Although it was a really tough job, but the payment was very good. Apart from that one, I got to know great opportunities which was existing in Afghanistan at that time, that most of the young generation of Afghanistan, they made $1 million from those opportunities, which was the contracting opportunities. It happened many times, which I can say that we were supposed to go back and forth to Bagram Air Base or to Ariana Hotel or Kabul compound, that the procurement team from the US military was coming out, and I was accompanying them at the main gate of Bagram, and he was asking that, who's going to be doing this job? He was explaining a scope of work. And there were multiple classic traditional people or the young generations of Afghanistan, they were there. And one of them was ready, or multiple of them was ready to do the job. And he was asking that who's going to be doing this job for how much? Everybody was giving a figure like $100,000, $200,000, $50,000. And he was used to choose one of them, which he wanted. And there was a form, it's called SF-1449, that he was signing that form, and he was giving some amount of money by cash in advance, and he was giving opportunity for the people to come and do the job. I asked him one day one question, that why you people are giving such easy money for the people of Afghanistan? I asked him that, do you guys have machines to print the dollars, that you're giving them money as easy as I can see over here? He said that no, life in America is tough as well. It's not easy life. It's not easy to make money over there. And he said that we do this one for a purpose, which at that time
I didn't know what was the main purpose. But later on, when I went to the university and I got to know about economics, about how economy is working, about the policy, economic policy, about business, about how business is connected with the government systems and how the companies are doing business, how they're paying taxes and all this stuff, then I got to know. He had a bottle of water, which was, half full, half empty. And he started shaking down and he said that, what do you see? I said that I see it like a fell bottle. And then he opened the cap and he removed all the water. It was an empty bottle. Then he started shaking down and he asked me that, what do you see? I said, an empty bottle. So he told me that Afghanistan economy is like this empty bottle. There's nothing inside. If you revolve it, nothing is going to happen. There's no infrastructure. There's no banking system. There's no wealth. There's no good education. There's no capacity. There's no money. There's no taxes. So how the government could be empowered? So this is part of our policy that we have to inject some money in the Afghan economy in order to make it a half full bottle. The rest, it belongs to the Afghan people, the youngsters, in order to move down, to shake down, to revolve the economy and to generate more wealth. در اون مرحله واقعا وقتی که من فرصت‌ها را دیدم تصمیم گرفتم که درس نخوانم و 4 ماه ما همراه از این تیم کار کردم و بعد از ماه 4 پدرم یک روز پرسانم کرد که بچیم فاکولته میری؟ من گفتم نه پدر. گفت چرا؟ من گفتم اگر اجازه باشه ما میخوایم که درس یک وقت دیگه بخوانم. به خاطر از این که یک فرصت بسیار طلایی و خوب وجود داره، ما بسیار فرصت‌های کلان پیدا کردن پول میبینم و بسیار پولای آسان در افغانستان آمده که باید به دست بیاد. ما میخوایم پول پیدا کنم، نمیخوایم درس بخوانم و درس یک وقت دیگه میخوانم. مثل که بعض دوستای کار کردن و از اون فرصت‌های طلایی استفاده کردن و پدرم راستی بالای ما قار شد و گفت نه، گفت تا امروز هم تو پول پیدا نکردی و من توقع ندارم، برو درس بخوان و زمانی که درس تکمیل کردی باز نوبت تو میرسه تو پول پیدا کن، باز من استراحت میشم. و تا امروز او گپش در ذهن ما است و ما از خدا سپاسگزاری میکنم و از اون نصیحتی که پدرم برام انجام داد، به خاطر از اینکه از درس خواندن هیچ وقت ما پشیمان نشدم. واقعا پول پیدا میشه، پول پیدا شد و هر لحظه و هر دقیقه که انسان بخواد ثروتمند شود ممکن است، بخصوص در اقتصاد بازار. There is no limit for anybody in the market economy not to make money. You can make money as much as you want in the market economy. Why? Because making money is your right, is not a privilege. Being rich is your right, is not a privilege. در سیستم اقتصاد بازار که امروز بیلیونرها را در دنیا تقدیم میکنه و یک هفته پیش مجله فوربس باز حدود 2000 بیلیونر دنیا را معرفی کردن که از کشورهای متعدد دنیا و من لیستش مکمل هر سال مرور میکنم که کیا هستن از سال گذشته با امسال چه تغییرات آمده، کیا رفتن از لیست، کیا با لیست آمدن، همیشه مرور میکنم. و یک چیز دیگه که بسیار جالب است، دمی لیست بیلیونرها در کشورهای همسایه که ما و شما در اطرافش قرار داریم از هر کدامش بیلیونر وجود داره. از ازبکستان علی شیر عثمانوف، از آذربایجان وکیت، از تاجیکستان سلیمان اکراموف، از ایران، از پاکستان، از همه کشورها. اما هیچ وقت از افغانستان بیلیونر وجود نداره. نام ما از یادشان رفته. سال دیگه بخیر، سال دیگه. اما جدی این یک سوالی از همیشه به ذهن ما بوده. با وجودی که افغانستان یک کشور بسیار غنی هست، ما هیچ وقت یک کشور فقیر نیستیم. ما کشور هستیم بالای گنج خواب هستیم. ما کشور هستیم پر از امکانات اقتصادی هستیم. ما کشور هستیم بیش از 3.5 تریلیون دلار ارزش منرال ها و معادن ما هست. ما چرا تا امروز نتونستیم یک بیلیونر به طول تاریخ خود برای دنیا معرفی بکنیم؟ ما از اقتصاد بازار از 15-16 سال است استفاده میکنیم. بیلیون ها دلار دنیا در افغانستان سرازیر شد. ما چرا نتونستیم؟ جوابش است که دیدگاه، ویژن. دیدگاه ها در سکتور خصوصی هم متاسفانه خورده است. دیدگاه ها در حکومت ما هم خورده است و ما دیدگاه ها را از دو طرف باید بزرگ بسازیم. The bigger the vision, شکر. The bigger the vision, the bigger the success. As much as we make our vision the bigger, that much we would be more successful. What is happening in Afghanistan? The government is not ready, and they're not willing, and they're not happy to see that the people in the private sector to make money. This is a very clear picture. We have on this side, we have
other entrepreneurs and successful business people in the country. They're all evidence. This is the vision from the government side. And what is the vision? Inside the private sector, there are some negative competitions within the private sector as well, that they're not ready to see and to accept that someone is making money. So we should not compete inside. We have to go and check out of the box what's happening outside. Forbes is introducing 2,000 billionaires of the world. And if you count exactly, it's going to be more than 2,500. We don't have even 1 billionaire on that list. Why? So let's compete with them. How they made money, how they become successful, how they completed and fulfilled their social responsibilities in regard to their people, in regard to their countries, in regard to their economy. So we have to look at that one, and we have to learn. Changing attitude, we can change our life. Without changing attitude, we cannot change anything. There's a book which I'm going to be recommending for the young startups to read on. There are 3 sets of books. One is called the $1 Million Habits. So please read that one. $1 Million Habits. $1 Million That's Habits. a book. Yeah. And there's another one. They call it How Rich People Think. And there's another one as well, which I strongly recommend, not only for the startups and for the existing entrepreneurs and business people from Afghanistan as well. Mistakes millionaires make. So we have to see that any time that the people is deciding to make money, it depends on the vision. But we have to make money for the good things, not for the bad things. We have to make money, we have to create wealth in order to create jobs, in order to pay taxes, in order to fulfill our social responsibilities. Because I do believe whatever amount of money, whatever wealth someone is making, to some certain level, he feels and he thinks which is mine. When it goes beyond that one, he doesn't think which is mine. And if he thinks which is mine, this is wrong. This is not true. Because he cannot use it. Let's say someone is having $500 million, $100 million. You ask him, do you use all of them? Do you use for the time being that you're alive? He's telling you no. Then who's this money? Who's this wealth? It belongs to the social. It belongs to the community. چون همزمان هر چقدر ثروت و پولی که ما در اختیار داشته باشیم همش از خود ما نیست. ما چقدرش که استفاده کرده میتونیم عمو از ما هست، نه بیشتر از او. ما یک دریشی همزمان پوشیده میتونیم، 2 دریشی را هیچ وقت سر به سر پوشیده نمیتونیم. ما زمانی که گرسنه میشیم یک خوراک نان 1 میل استفاده میکنیم، هیچگاه 2 میل 3 میل استفاده کرده نمیتونیم. ما وقتی که استراحت میشیم در یک بد استراحت میشیم، در یک اتاق استراحت میشیم، در 3-4 اتاق همزمان استراحت شده نمیتونیم. و ما اگر یک موتر استفاده میکنیم، یک موتر درایو کرده میتونیم، در 2-3 موتر همزمان درایو کرده نمیتونیم. پس اونمو گوشش از ما هست. متباقی از ما نیست. متباقی از چیزی که از کنترل ما خارج است، اختیار ما نیست و ما عملا استفادهش کرده نمیتونیم یا نمیکنم، او از ما نیست. او از اجتماع است، او از ملت است، او از مردم است، او از کشور است. پول متباقی اگر کسی دپوزیت داره در یک بانک است، بانک او را قرضه میده برای یک تشبث جای کار ایجاد میکنه، پول به دست میاره، پس تکس و مالیه به حکومت پرداخت میکنه و هر زمانی که شخص مراجعه بکنه که پول مبته دقیقاً بانک عمو پولی را که او گذاشته بود تو پول برش نمیده، پول احمد برای محمود میده، از محمود برای کسی دیگه میده. This is the main point. Exactly. پس ما هر چیزی که می داشته باشیم، مسئولیت اجتماعی ما نسبت به اجتماع ما، نسبت به ملت ما، نسبت به مردم ما بسیار اساسی و بسیار عمده است و هیچگاه باید فکر از این نکنیم که از ما هست. خب زیارمال صاحب، میشه که صحبت ها خیلی جالب است. من مطمئن هستم که همون قصه 400 امو کرای پروژکتور کرایی را هم اگه انتظارش هست که چی وقت بشنون. عالی میم سر از این نکته، بسیار عالی. خب این مرحله ما این فرصت کلان را به خاطر ترید آف ایژوکیشن بین ایژوکیشن و پول از دست دادم، رفتم به طرف درس و به طرف تحصیل. اما همیشه به ذهن ما به فکر ما این بوده که ما باید یک تشبث باید آغاز بکنم، یک کار را باید آغاز بکنم. بالاخره سرد ما رسید به سال 2004 که ما محصل انجینری هستم در پانتون پلی‌تکنیک کابل و همزمان در کورس چلنجر تدریس میکنم و از دفتری به نام جی آی زد بود، با نام جی تی زد میگفتن اون زمان، حالا به نام جی آی زی شده.
یک دختر خانم به نام سیمین کار میکرد، همراه ما ارتباط گرفت که ما با یک ترجمان لازم داریم که همراه ما کار بکنه. مسئله کلیشن فورس خود 2002 بود و ما هم بسته کردم و رفتم و یک مقدار پولی هم که آمده بود، مصرف تحصیل و غیره و غیره و گپا شد، جیب خرچی خلاص شد و رفت. در 2004 ما یک تماس گرفتم از دفتر جایزی و رفتم، دیگر روز بود از درس تمام شدم، رفتم در وزیر اکبر خان سرک 15 کوچه چندم بود نمیفهم، اینجا با یک کسی به نام گامنی بنده و بعدا یک خانمی به نام پریتوی که از سریلانکا بودن، هر دوی از اینا ما با اینا معرفی شدم که در قسمت بزنس و تجارت عمده‌ترین اینسپایریشن ما از اونا گرفتم. الهام بخش ما در تجارت اونا بودن و اینجا ما با نام سفی آشنا شدم که امروز با نام کمپانی ما با نام سفی گروپ است و اینا یک برنامه داشتن به نام سفی ترینینگ، بزنس دیولپمنت ترینینگ و ما مسئولیت گرفتم که همین هندسه اینا ترجمه بکنم. وقتی که من این ترجمه را شروع کردم و بالاخره فردا با برنامه درسی رفتیم، بزنس پلنینگ بود. بر روز اول تا ختم وقفه چاشت ما به حدی به این برنامه علاقه‌مند شدم که بعد از وقفه برای امی ترنر سریلانکایی برش گفتم که اگر اجازه باشه ما می‌خوایم که همزمانی که همراه تو همکار هستم می‌خوایم مشترک در این کورس هم باشم، باید بیاموزم. بسیار جالب است برای من، بسیار آموزنده است، مثل دوستایی که امروز یک جوانه آمدن می‌خوان چیزی را بشنون، می‌خوان یک الهام بگیرن که خدا کنه ما بتونم اون توانمندی و توان خداوند برای ما بده که ما بتونم برای دوستا و برای جوانای الهام را بدیم. ما جزء از این برنامه شدم و اولین بزنس پلان خدا که ما ساختم به خاطر ایجاد یک پانتون بود. او یک ویژن دیگه ما بود که در سال 2008 باز ما اینستیتوت بزنس اند منیجمنت اینستیتوت به نام آژیر که با من صاحب، اقنظر صاحب، دوستای دیگه هم شاهد بودن، همکارای عزیز ما بودن، اینجا حضور دارن، ما این اینستیتوت ساختیم و مدتی که ما هم از اینا کار کردم 2004 2005 چند دوره آموزشی رو و همزمان سرتیفیکیت و اینا رو هم از پیش از اینا گرفتیم و بعد از اون ما از اجازه گرفتم که اگر اجازه شما باشه ما می‌خوایم که همین برنامه‌های سفیر در افغانستان نهادینه بسازیم، برنامه‌های سفیر در افغانستان راه اندازی بکنیم، برای اکثریت بیشتر جوان‌ها باید برسانیم. چون من درک می‌کردم که بسیار ظرفیت و کلان در جوانای افغانستان وجود داره. هر جوان افغانستان یک اسست است، هر جوان افغانستان مفکوره داره، ایده داره، می‌خواد کاری بکنه و ما چرا به شکل اساسی و سیستماتیکش باید پیش نریم. بنان نیاز احساس میشد که برنامه بر افغانستان باید راضی شه که اگر یک کس میخواد یک بزنس آغاز بکنه، مثل که ما قبلا پیشتر در بالا در نتورکم امروز بعضی جوانا هم کلام شدیم، اولین سوالشون همین بود که ما چطور آغاز بکنیم، ما یک چیز را آغاز کردیم چطوری رشد بدیم، ما به یک مرحله هستیم پول نداریم. حالا ما میخوایم روی صحبت بکنیم که تجربه رو ما خودم داشتیم که اگر ما میخوایم که یک بزنس آغاز بکنیم، اگر شما میخواین که یک استارتاپ آغاز بکنین، خب استارتاپ شما اول با درجه تحصیل، با سویه، با لیسانس، با دیگری، با ماستری، با لیسانس شما تعلق نداره. اگر میخواین که پول پیدا کنین و بزنس شروع کنین، تشبث شروع کنین، با ایکیو شما ارتباط نداره که شما چقدر با ظرفیت و با ایکیو بالا تولد شدین و یا با ایکیو پایینتر. پول پیدا کردن حق شما است، نه امتیاز شما و ثروتمند بودن حق شما است. اگر میخواین پول پیدا بکنین، think big. اگر شما در فکر $100,000 هستین، چرا 500 نه؟ چرا 1 میلیون نه؟ اگر شما در فکر 1 میلیون هستین، چرا میلیارد نه؟ هر چقدر که بیشتر و وسیع‌تر فکر بکنین، با همون اندازه راه رسیدن شما ساده‌تر میشه. و قانون حق به شما داده، فرصت‌ها وجود داره، ظرفیت در شما وجود داره، فقط با ایده‌تون آغاز بکنین و منتظر از این نباشین که قوه بیرونی بیا شما را کمک بکنه و این کشتی شما را به این بحر که پر از فرصت‌ها هست روان بکنه. همه چیز از درون آغاز میشه. شما تصمیم بگیرین، فکر ترس از ذهنتان بیرون بکنین که من پول ندارم، من امکانات ندارم، من شناخت ندارم، من روابط ندارم. و این به اثبات رسیده و ما یک مثال نمونه از او هستم و همه جوانای موفق دیگه که امروز در اقتصاد افغانستان تاثیر اساسی را دارن، اکثریتی را که من میشناسم مثل اندیش صاحب، دوستای دیگه، احمدیار صاحب و بزرگای دیگه که در این محفل حضور ندارن، اینا همشون از یک مرحله اسکرچ آغاز کردن. Everybody has started from the scratch. They have considered some opportunities that even more than those opportunities today is existing in Afghanistan. We have huge potentials. We have huge opportunities. We have great capacities in our youngest and young generation. There are some good facilities nowadays like this startup grant, like so many other
business promotion organizations. So it's for you guys, in order to start it from inside and make a decision, think big, move ahead, everything could be managed. 2004-5 تمام شد و همزمان در سال 2005 این مرحله است که زندگی مسلکی و زندگی استارتاپ ما یا انترپرنورشیپ ما تقریبا میکساپ شد. ما با اینستیتوت خدمات ملکی یک بخش به نام Capacity Business Development Capacity Building Unit که آقای جمشید عارفی که یادشون بخیر در کانادا هستند و حمیدزاده صاحب که رئیس بخش CBR بودند در اینستیتوت خدمات ملکی، ما اولین وظیفه رسمی را با دولت به عنوان قراردادی بالمقطع امرایشان امضا کردم و همزمان با اینکه تدریس میکردم همزمان با این محصل بودم، ما جرأت کردم رفتم یک نهاد را به نام Entrepreneurship Skills Development Center. برای اولین بار در افغانستان Entrepreneurship Skills Development Center، مرکز انکشاف مهارت‌های متشبثین در افغانستان ما ایجاد کردیم که دوستایی که در روز زمان با ما بودن با من صاحب اینجا حضور دارن که امروز سخنگوی وزارت اقتصاد هستند و دست بسیار برتر در اقتصاد دارن و دوستای دیگه که همزمان شاهد از او مرحله بودن. ما با هیچ خود همین کار آغاز کردیم، با هیچ خود آغاز کردیم و ما دفتر نداشتیم. بالاخره مراجعه کردیم به خاطر کمک، به خاطر یک دفتر موقتی، یک خانم به نام مینه شیرزویی که نامش آشنا است برای دوستا و او زمان از طرف پروژه یوسید کیمونیکس دفتری داشت در تحکوی منزل پایین وزارت تجارت. اینجا بر ما یک دفترک کوچک به شکل یک مدت بر ما در اختیار ما گذاشت. ما در این دفتر میز و دفتر و وسایل لازم نداشتیم. ما مراجعه کردیم به دفتر جیایزی، یک خانم به نام منیژه وافق که در برنامه قبلی شما حضور داشتن و امروز رئیس اتاق تجارت خانم ها هستند که ابتکار از این داشتن، یکی از خانم های موفق هستند. ما به اینا مراجعه کردیم به خاطر کمک که برای ما وسایل و امکانات در اختیار ما بگذارن و اینا قرطاسیه و امی امکانات بسیار ابتدایی را خیر ببینن در اون زمان از طرف جایزی بر ما دادن. ما این کار خود انجام دادیم. خب بالاخره ما $300 داریم، تماما ثروت پولی که پیش ما باقی مانده و ما بزنس شروع کردیم و ما حالا باید کاری بکنیم که حداقل پروموشن رو باید شروع کنیم. ما با $300 یک چیز را دیزاین کردیم، ورقای A3 را از چاری صدارت خریداری کردیم و این را پرینت کردیم در بیرون. پس آمدیم هر کدام از این قطع کردیم، خودم دیزاین کردیم در ورد، پرینتش کردیم در بیرون، پس آوردیم قطع کردیم، سیقات کردیم، رفتیم در دفترهای خارجی که پروژه اسمت بود، جیایزی بود، IRC بود، با اینا ما رو تقسیم کردم و یک شماره تلفنی که وقت داشتم در پایینش و یک ایمیل یاهو داشتم در پایینش نوشته کردم، تقسیم کردیم. ESDC را و یک لوگو گپ سخن دیزاین کردیم. یک مدت سپری شد، امی 2005 دیگه آخرش از 2006 ما یک تماس گرفتم از یکی از همکارایی که در IRC کار میکردن، خانم هما صافی، فعلا با کانادا هستن یادشون بخیر. برای ما گفت که یک دفتر از به نام اسمت، افغانستان سمال اند میدیم انترپرایز دیولپمنت، در اینجا با یک برنامه ترنینگ لازم دارن، اگر مراجعه بکنی خودت امرایشان همکاری بکنی. گفتم میرم. اینجا رفتم با کسی، یک خانم بود به نام کاترین جانسون، یک کسی به نام سونرمل ری بود اونجا کار میکرد که امروز هم با پروژه کیمونیکس در کابل کار میکنه، یک آدم بسیار با وفا بر افغانستان است. و یوسف ثاقب یک کسی است که در کابل نمیفهم هستن، گرچه در برنامه دعوتشون هم کرده بودم، فکر کنم حضور ندارن. با اینا آشنا شدیم و اینا یک برنامه آموزشی رو برای ما واگذار کردن. همه روزه که یک برنامه بیزنس دیولپمنت بود، بیزنس پلنینگ بود. خب این رو اندازی کردن، نمیفهم با $5,000 یا $6,000 بود، پول بسیار که اضافه بود. قرارداد ساین کردیم، ما برآمدیم، ما حیران ماندیم، گفتم چی لازمه؟ گفت پس فردا یا 2 روز بعدش یک ترنینگ است. ترنینگ باید پروژکتور بیاری، باید لپتاپ داشته باشی، باید مواد درسی باید بیاری، باید راندازی بکنی. ما حیران ماندیم که خب این پروژکتور، این لپتاپ از کجا شوید، چه قسم بکنم؟ آمدم به شهرنو. با شهرنو یکی از دکانایی که لپتاپای به نام ویشتی وقت میگفتن، they were importing the used laptops in Kabul. I got to come this gentleman because I had only $300 and I got a contract which I had to start that one. I asked him that how much is the price? He told me that this laptop is like 400, this projector is like 800 or something, and my capital was only $300. I asked him, do you have a rental one? First he looked at me, he stared at me, he said, no, we have never given a rental. I asked him that, can you make it please for me? Because I don't have money to buy that one. I can only rent that one. And he said, okay, let's make it. Which guarantee you can give? I said, I can show you my house or any other guarantee, it's fine. I'm teaching here in this private course. He said, okay, I will give it to you.
So I signed a contract with him and I got one projector and one laptop as a rental one. This is my startup. My startup was with $300 with a rental projector, with a rental laptop. For my first contract with ASMED, Afghanistan Small and Medium Enterprise Development Project. I've completed that project, and within a week time, I got to have $5,000. Wow. That was my second one. Thank you. That was my startup. Then from that moment, I got to move forward, I got to move forward, I got to move forward. And you know what is the hardest point? Making the first million is the toughest time, the toughest in life. This is the toughest. میلیون اول پیدا کردن کار بسیار سخت است. اگر میخواین میلیونر باشین. اگر میخواین میلیاردر باشین، میلیارد اول کار سخت است. میلیاردای دیگهش با سالمه. Vision, think bigger. هر چقدر شما بزرگ فکر بکنین، با همون اندازه بزرگ پیش میرین. با همون اندازه زودتر موفق میشین. هر چقدر کوچک فکر کنین، همون اندازه کوچک میمونین. چون دید شما آخر خط شما هم ویژنتون است. دیگه بالا رفتن نمیتونین. اگر شما آخر خطتون اینجا گذاشتین، شما یک قدر حرکت میکنین، زود اینجا میرسین و تمام شد. باز به عقب برمیگردین. اگر شما آخر خطتون تا ختم سالون فکر کنین، راه طولانی دارین و زودتر به هدف میرسین. این بسیار مهمتر است. ما پیشتر در بالا با همین سوال برخوردیم که بعضیا فکر میگن که ما پول نداریم. بدون پول، بدون روابط، بدون شناخت، بدون از این گپا امکان نداره ما کار شروع کنیم. No, this is wrong. You can. Many successful people in this world, many successful people in Afghanistan, they did that one. I did that one. Why not you guys? At that time, there was less opportunities. There was less facilities. How people made, in other words, $1 billion. پیشتر اشاره کردم 2500 میلیاردر در دنیا چه قسم میلیارد ساختن؟ بیل گیتس چه قسم ساخت؟ مالک فیسبوک مارک چه قسم ساخت؟ صدها بیلیونر دیگه در دنیا وجود دارن. بعضیا فکر میکنن که در افغانستان یک فرصتی بود رفت. دیگه اون فرصت نمیه. اشتباه هست. امروز به او اندازه فرصت‌های بزرگ و کلان بیلیون دلاری که ما امروز شخصا می‌بینیم در افغانستان 13 سال پیش نبوده. ما امروز تقریبا آماده هستیم که ارزش‌های اساسی اقتصاد افغانستان که منرال‌ها و معادن ما هست و افغانستان اقتصادش کاملا دگرگون میکنه. ما امروز آمادگی داریم که باید در اون راسته باید کار بکنیم. 13 سال پیش ما آماده نبودیم. در کنفرانس لندن ما دکتر صاحب غنی همین سوال پرسان کردیم. در دسامبر 2014 بود. چی وقت گفتیم دکتر صاحب سرپوش معادن منرال‌های افغانستان بلند میکنیم؟ نسل‌های ما رو این منرال‌های معادن افغانستان از بین برد. ما رو از بین میبره. چی وقت بلند میکنیم؟ گفتن ما تشویش داریم به خاطر از اینکه جنگ بالای ثروت شروع نشه. جنگ بالای معادن شروع نشه و تجربه سودان در افغانستان تکرار نشه. و ما مطمئن هستم با دستاوردها و پیشرفت‌ها و کارکردها و پشتکارهایی که حکومت وحدت ملی داشتن و دکتر صاحب غنی داشتن، عمود دیدگاه تعقیب دارن و عمود دیدگاه رو به پیش میبرن. سخت است، کار سخت است، کار ساده نیست. بدون شک اگر ما میخوایم با یک فرصت کلان با یک هدف بزرگتری باید پیدا بکنیم، از موفقیت‌های کوچک باید بگذریم. اگر دو راستا گام میبرداریم. امروز برای شما جوانای عزیز او فرصت‌ها مساعد است. مسئله کانترکتینگ نبوده. در دنیای دیگه کیا چه قسم پول ساختن؟ میلیاردرهای دیگه چه قسم پول ساختن؟ برای همشون کانترکتینگ نبوده. از ریتیل آغاز کردن، از یک بزنس ایده آغاز کردن، از یک سرویس آغاز کردن، از یک اندستری آغاز کردن، از یک پروداکشن آغاز کردن. دیگران میتونن، ما نمیتونیم. افغانا با استعدادترین انسان‌ها در کره زمین است. This has been proven. Afghans are the most talented people in the world. If you send any Afghan girl or boy to any countries, to any universities, they get the first rank. Many times that happened. Afghans made $1 million and out of the country as well, not in Afghanistan. We have millionaires, multi-millionaires in other countries. In US we have, in Canada we have, in UAE we have, who has not made the money from Afghanistan. So the world is big enough. The world is in our fingertips right now, and we have opportunities in the country and out of the country to make money. But we never should forget about social responsibilities to create jobs, to bring welfare for our country, for our nation, for our people, which is the main purpose. Okay.
میایم روی که ای اولین $1,000,000 چطور ساخته شد، او کمپانی کوچک از تکاوی چطور برآمد و چطور بزرگ شد و به این سطح چطور رسید. بسیار عالی. من جواب سوالتانه و یک موضوع دیگر میخوایم اشاره کنم. یک هفته پیشتر ما با ژنو همراه یک میلیاردر یک ملاقات داشتم. اولین بار در زندگیم آرزو داشتم که یک میلیاردر ملاقات بکنم که از کشورهای بسیار نزدیک ما، از همسایگی ما هم است، دور نیست. و یادم از ما پرسید که چرا از افغانستان در لیست فوربس هیچ وقت کس نمیاد. ما برای جای تشریح کردم که ما در افغانستان امکانات و فرصت‌ها و زیربناها و منرال‌ها و معادن هم مسائل داشتیم. من خنده کردم به شکل شوخ‌آمیز گفتم تا سال دیگه من ان شاء الله میایم. خب سال دیگه بسیار زود است. برمیگردم به همون سوال ویژن. هر چقدر که شما بزرگ فکر بکنین، میلیون اول چه وقت ساخته شد؟ زمانی که من فکر 100 میلیون نکردم. جدی براتون میگم. تا زمانی که من فکر 100 میلیون نکرده بودم، میلیون اول ساخته نشده بود. و هر چی تلاش کردم نشد. وقتی که من فکر 100 میلیون نکردم، میلیون اول ساخته شد. شما اگر فکر 100 میلیون بکنین، میلیون اول براتون ساده میشه. اگر فکر میلیارد بکنین، 100 اول براتون ساده میشه. چون برمیگرده اون موضوعی که وقتی که شما ویژنتون کسری تر می داشته باشین، شما چشمتون باز میشه، فرصت‌ها رو می‌بینین، فرصت‌ها رو شناسایی می‌کنین. و اگر شما ویژنتون کوچک میباشه، شما فرصت‌های کلان از سرش می‌گذرین، اصلا متوجهش نمیشین. الان که بسیار فرصت‌های بزرگ و کوچک و متوسط همیشه در اطراف موجود داره. و این برمیگرده به ما که آیا ما دیده میتونیم یا نمیتونیم. اگر ما وسیع فکر کردیم، اگر ما با وضعیتی که هستیم قانع نبودیم، چشم ما بزرگتر میشه و فرصت‌های کلانتر شناسایی می‌کنیم، می‌بینیم. اگر ما کوچک فکر کردیم، کوچک میمانیم. کار سخت است، اما این کار سخت چی آسان میسازه؟ دیدگاه وسیع‌تر، دیدگاه بزرگتر. این تجربه کنین هر کدومتون. اگر اشتباه بود ما در خدمتتون هستم، بگین دروغ گفته بودیم. اما حوصله لازم داره، پشت کار لازم داره. کار یک روزه نیست. It's not an overnight. You have to work hard. You have to work day and nights. Some of my friends that who have been involved with that stages, who have been sleeping overnight in the office. Waman said, you remember those days. We have been sleeping overnight. We have been traveling around the provinces of Afghanistan day and night. Without thinking about insecure condition, without thinking about the risk of life, because risk is always existing. People cannot be risk-free at any time of the life. There's always risks. And you have to take those risks, put your feet forward, follow your vision, you can accomplish that one. And I want to give another example from Steve Siebold, who's the writer of How Rich People Think. Steve Siebold نویسنده همین کتاب یک روز خانه خود در ترمیم داره که خانه مقبول بسیار زیبا داره و با موتر خود میاد، موتر بسیار لوکس و مقبولش خانه خود خبر بگیره که به کدام مرحله رسیده. کارگرا یک دمش کار میکنن، از استیو شوخی میکنن، میگه که این دیگه فیر نیست که ما در این هوای گرم و سخت کار بکنیم و مینیمم ویجی که لازم است بر ما میتی و توی قدر خانه لوکس و مجلل و این موتر و همه چیز زارگاه و بارگاه داری. استیو بر از اینا میگه که ما در ابتدای طور نبودیم، ما روزی $50,000 قرضدار بودیم و هیچ امکاناتی هم نداشتیم که $50,000 چه قسم کاور بکنم. و من تصمیم گرفتم که تشبث ایجاد بکنم. I decided to do business. I decided to make money. And I made that one. He's telling him, if you think that you have nothing to do and you get the minimum wage by doing job labor in my house, you make a decision, you can make it. One of those guys, the next week, you can see him that he's not coming back to the house for working. He gets his wages and he's leaving. The next week, you can see him that he's with the truck and you stop him and tell him that thank you for your insider. Thank you for your inspiration. I started to do my business. Now I have 5 employees and I can make it. And he did that one. He himself, in a few years back, he became a millionaire. They call it self-made millionaires. تصمیم شرط موفقیت است. دیدگاه، تصمیم، حرکت، اراده.
و هر کار ناممکنه ممکن میسازه. There's no impossible in the world. Everything is possible. It depends on you. When you're ready, opportunities are there. Capacities are there. Potentials are there. If you make a decision, if you're ready, then everything is ready for you. بسیار خوب زیرمال صاحب. حالا اگر یک چیزی در مورد آینده بشنویم، چی فکر است برای بیشتر ساختن تجارت، بالخصوص بر افغانستان چی فرصتایی را شما میبینید که خودتان میخواین به اون فرصت‌ها دست بندازین و بردگاه چی مشوره دارین در مورد فرصت‌های موجوده افغانستان؟ بسیار سوال معقول و بجا. ما تا جایی که پیش آمدیم هیچی است. ما هیچ وقت قانع نبودیم، قانع نیستیم. و باید یک متشبث هیچ وقت باید قانع نباشه. اگر قانع بود، قناعت شما خط عقب گشت شما است. قناعت شما نقطه استاپ شما است. رد لایت است. ما هنوز 10% کارا پیش آمدیم، 90% دیگه با دیدگاهی که داریم مانده. 10% کارا پیش آمدیم. 90% دیگه از جا بر جا هست. یک کوتاه اگر بگوین فعلا در چند کشور شما دفاتر خود دارین؟ با افغانستان، سر تا سر افغانستان فعالیت داریم. امارات متحده عربی، ترکمنستان، روسیه، ترکیه، امریکا. 10% کار است. یعنی 50 کشور دیگه هنوز هم باید کور شود. خب کشور حتمی نیست. کشور حتمی نیست. تماما فوکس و تمرکز و اساس ما بالای افغانستان است. بسیار. و ما از افغانستان، فرصت‌های افغانستان استفاده کردیم تا امروز پیش آمدیم. فردا هم با می کشور کار میکنیم و هر فرصتی که باشه و بزرگترین فرصت‌ها در افغانستان است. Don't forget, the biggest opportunities are in Afghanistan. Because today, unfortunately, it's a war zone. But we're living in it inside. We're in the box. Those who are out of the box, they fear to come inside the box. So we're inside the box. Why we should not get those opportunities? Should we expect for a day that people from out of the box to come and get those opportunities? It's not fair. It's not fair. So let's get it. فرصت‌های بسیار بزرگ برای خود افغانستان وجود داره. ما شخصا دیدگاهی را که ما داریم، ویژن را که ما داریم که در آینده افغانستان در چه بخش می‌خوایم بیشتر تمرکز و بیشتر فرصت‌ها را دنبال بکنیم، اما استراتژی کلان افغانستان است که هر کدام ما اگر می‌خوایم کار بزرگتری انجام بدیم، باید استراتژی و دیدگاه خود با دیدگاه وطن خود، با دیدگاه استراتژیکی که وطن ما داره، با او باید هماهنگ بسازیم. آینده افغانستان انرژی است. آینده افغانستان قسمی که رئیس جمهور امی دیدگاه را دارن و یک واقعیت انکار ناپذیر است. با وجود همه جنجال‌ها و مسائلی که ما در داخل داریم، با وجود موقعیت جغرافیایی که ما داریم، ما همون کراس رود سنترال ایشیا و ساوت ایشیا هستیم. ببینید در جنوب آسیا که 8 کشور است، 2.1 بیلیون انسان زندگی میکنه. این 2.1 بیلیون انسان هر کدامش هر روز انرژی لازم داره. هر روز تولید میکنه، هر روز ابتکار میکنه، هر روز پیش میره، هر روز مصرف میکنه. سنترال ایشیا که در همسایگی ما و شما هست، they have no way to be connected to the South Asia except through Afghanistan. So we're the energy transmit corridor between Central Asia and the South Asia. And they have the huge potentials of energy in those countries. Turkmenistan, the second largest natural gas reserve they have. Tajikistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, they all have great energy potentials, electricity, oil, gas. This has to be shifted, this has to be sent through Afghanistan only to the South Asia, which they need that one, and we have to take the pioneer, we have to be the pioneer, we have to take the initiative. مهم نیست که ما منتظر حکومت باید نشینیم، ما منتظر دولت باید نشینیم که چی وقت دولت کاری میکنه که ما در پهلوی از کار نخیر. شما کارتون از همین آنن آغاز بکنید. ما آغاز کردیم. پروژه تپی مربوط حکومت است. بگذار کار وقت پیش میره. ما در یک بخش دیگه در عرصه دیگه کار خود آغاز کردیم. هر کدام ما باید آغاز بکنیم. در پهلوی از ما 35 میلیون انسان در افغانستان زندگی میکنن. They need products, they need services, they need good life, they need welfare. We have to do something. We have to produce something. We have to provide a service for the people which they need it. It doesn't mean that they don't need it. They need it. Let's say this mineral water was not existing 15 years back in Afghanistan. It didn't mean that we didn't need it. We needed it at that time as well, but it was not existing. Somebody got the initiative, somebody became the pioneer, crystal water, and they created that water, and now everybody is using. And many more has came after that one. Still we need that one.
There is always a need, there is always an opportunity. We have to start that one. یک چیز که من میخوایم اشاره بکنم که جوانان باید جدا از او جلوگیری بکنن. متاسفانه این یک ضعف است، باید آدم بپذیره. تقلید فراموش کنید. هیچ وقت تقلید نکنید. تقلید انسان رو با پیش نمیره، با عقب میرانه. کاری که یک کس دیگه انجام داده هیچ وقت شما این کارو نکنید. کار نو آغاز بکنید. ایده‌ای که موجود است در افغانستان، البته او ایده رو انجام ندید. ایده‌ای نو ایجاد کنید. اینویشن. ایده‌ای تازه خلق بکنید. با فکر برین. فکر بکنین که چی نیاز دارم. ما به عنوان یک جوان افغانستان چی نیاز دارم؟ نیازهای اولی من چی است؟ نیازهای دومی من چی است؟ چی چیزی رو من کمبود احساس میکنم؟ چی سهولت در اختیار من نیست و در دنیای دیگه هست یا نیست و من چطور میتونم آغازش بکنم؟ فکر نو جا بتین. با فکر از این نباشین که دیگران چی کردن که من چی بکنم. اکثرا به این فکر میباشن. دیگران چی کردن؟ من چطور میتونم عین کار انجام بدم؟ No. It's not true. What others did, they did it for themselves. What you can do for yourself. Think something new and start something new if you want to be successful. همیشه کسایی که اول میان موفق ترین انسان ها هستند. کسایی که دوم، سوم، چهارم، پنجم میان، اونا میزان موفقیتشون نسبت به اولینگا پایین‌تر است. ما امروز خدمات ما استاندارد نیست، غذای ما استاندارد نیست، سهولت‌های اجتماعی ما استاندارد نیست. از هر لحظه که ما می‌بینیم همه چیز ما وارداتی است. آیا ما نیاز نداریم که خود ما باید داشته باشیم؟ پس همش فرصت است. چی رو ما خود ما جور کردیم؟ دمی اتاق، دمی سالن، همه چیز ما خارجی است. چرا فرق بین کشورهای فقیر و غنی در چی است؟ There are two types of countries. The wealthy nations, the poor nations. It's not related about how much money they have. It's about the production. The wealthy nations are those nations that they are producers of science and technology. The poor nations are those that they are the users of science and technology. As far as we're going to be the user of science and technology, we're the poor country. The moment that we have to start production of the science and technology and innovation, we become rich. And it's you guys that you can make your nation rich. Every one of us has a responsibility to think something, innovate something, do something, and improve our nation, improve our country, improve our economy. بنان همه چیز به خود ما برمیگرده. ما باید از کجا آغاز بکنیم؟ فرصتایی که برای افغانستان وجود داره، بازم یک بار دیگه من تاکید میکنم، فرصتای بسیار بزرگ و بسیار طلایی هست. ما کشور فقیر نیستیم. ما کشور هستیم بالای گنج خواب هستیم و این گنج ما باید بیرون بکنیم. این گنج سکتور خصوصی باید بیرون بکنه، نه حکومت. سکتور خصوصی مکلفیت داره، وظیفه داره، 1 میلیون جای کار باید ایجاد بکنه. The private sector has to create 1 million jobs. If we create 1 million jobs in this country, we will not have an insecure condition. We will not have a security concern. We're not going to be trading off our batter with a gun, the Muslim theory, batter and gun. We're not going to be trading off that one. Now, whatever wealth, whatever money is coming, we're spending for our security. And what about our welfare? It has been forgetting. So, the moment that the private sector is creating 1 million jobs, it means at least 6 million employment, because one person has at least have 5 siblings in the family. So we're saving, we're giving insurance for 5 or 6 million people. And we're not going to be a poor country at all, which we're not. اگر کاری به خواست ما نیست، ما باید پشت بکنیم. ما باید وادار بسازیم. هر کس به زعم خود. سکتور بزرگ ما، سرمایه‌گذارای کلانتر ما به زعم خود، سرمایه‌گذارای متوسط ما به زعم خود، سرمایه‌گذارای کوچک ما، استارتاپ ما به زعم خود. We have to start. تشکر بسیار زیاد. خیلی قصه ها جالب است، ما میخوایم میره طول بتیم، ولی چی خوب است که از سالون هم بشنویم. بعض سوالات شاید به ذهن هزار باشه که از اونا هم بشنویم و یک کمیونیکیشن اینتراکتیو داشتیم. از بیل گیتس پرسان شد در یکی از مجالس که بزرگترین و جزء سرمایه کدام بخش از بیزنس است. او برش گفت مهمترین سرمایه ما 8 صبح میاد و 5 صبح پس میره، یعنی کارمندای است که مثل از اینا پول پیدا کنید. جزء مهمترین سرمایه شما چی است؟ تشکر دوست عزیز. بزرگترین جزء سرمایه و یا چیزی که ما همیشه برش افتخار کردیم و افتخار میکنم
اعتماد ما بالای مفکوره ما است، اعتماد ما بالای تیم ما است، اعتماد ما بالای دیدگاه های ما است. و اعتماد هیچ وقت از بین نمیره. و این بزرگترین بخش عمده و اساسی اسست و سرمایه ما بوده و هست. من یک سوال داشتم، لابلای سخنهایتان دو کلمه یادآوری کرده. یکی گفتن که یک مدت از دوره زندگیتان بر دیگران کار کرده و یک مدت هم فی‌الحال خودتان بزنس داره. یعنی هدف هر دو پیدا کردن پول بود، برای ساختن پول. یعنی خودتان در کدام حالتش راحت احساس کنید؟ یعنی که این بر دیگران کار کردن راحت بوده که پول پیدا بکنید یا الان خودتان بزنس داره و همین مشهور هم هست، مردم بیشتر شما هم نشناسن. در این سوال کردم یک هدف خاص دارم. مثلا این مدت جوانایی که بسیار ایده های بسیار بزرگی دارن بر دیگران کار میکنن و این چون زمینه مسائل نمیشه ما حال خاص میبینید که بر دیگران کار کرده. یعنی شما حالا بگویید که در کدامش خود راحت احساس کنید. سوال بسیار عالی که خوب شدی سوال کردین که یک گپی بود که من فکر کنم در صحبت‌های یادم رفته بود باید اشاره بکنم. موفق ترین متشبثین و تاجرها کسایی بودن که اول به دیگران کار کردن. به دیگران کار کردن و در ارگانیزیشن کار میکردن، ارگانیزیشن موفق ساختن و اینا یک وقت به پای بردن که وقتی که من ارگانیزیشن دیگر موفق ساختم چرا به خود کار نکنم؟ هدف پول پیدا کردن است. بدون شک هدف در این جام در اون جام پول پیدا کردن است. وقتی که شما جای دیگر موفق ساختین چرا ارگانیزیشن خود ایجاد نکنین؟ چرا خود موفق نسازین؟ اینمی است که شفت صورت میگیره از کار کردن بین شما به ایجاد بزنس. و از وقتی که تا وقتی که من در اونجا کار میکردم و حکومت هم کار میکردم تا سال 2008 2009 افتخار داشتم و از وقتی که از 2009 کاملا وظایف رسمی رو ترک کردیم، کاملا در پرایوت سکتور اینوالو شدیم و انگیج شدیم. امروز هم افتخار میکنم اما در پرایوت سکتور ما به مراتب خود نسبت به اون سکتور قبلی راحت‌تر احساس کردیم.